بای بای کن. آره. یا زیادی که. تو ویلیج که من دیگه قول میدم خودم مینویسم اصلا کتب. یا آقا فیلم داره. امضا چی خدایی بودی؟ پدر فوت کرده باشه با سلام به بینندگان عزیز، با ویدیوی دیگر از کانال ظلم در خدمت شما دوستان هستیم. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت ببرید و تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. خب امروز هم قرار آقا مسعود بره زندان، آخرین روز مرخصیشه تا ما بریم در چه حالی هست. آماده و بیا چه برا، آماده نو بیا چه برا. دروغ چیه نفردن این خیسی سلام خوبی؟ سلام آقا فرافود خوش شاده ای دعا قبلا اومه بی اومه بی که چه؟ اومه بی که چه یه عکسی و تو من نشونی مادام گوشش در نقاشی هم نبی شاید سر همون عکس رفته بیا نقاشی هم نه چشیه چه رفت خو عکس ها واقعی بی خو واقعی شاید عکس من از جایی پیدا شده و بسا الان رفته بیا نقاشی باش کشیه این امکان ها اسم هم رفته که پیچرده این مشخصات تنون همه چی همه امکان داره یا مریسی گفته بود یا شوهر اول اسمش گفته تا شوهر اول این نیمه شوهر اول محشا با مری خود دویش با مری خود در تماس بیم مگه با دویش در تماس نبود مثلا شوهر اول ما به خاطر یه شوهر در آقا پراتران نیشه مثلا یه زخم بزرگی رو صورتشه زیاخش نشون نیه اصلا خب زخم خب یعنی خب میشناسه حالا هر چی شاید هم اوسط نبوش نه دیم کاملا میشناسه دست یه صورت یه زخم صورتشه آتی خش نشون به کسی نیه الان که بگم از طرف همه یا مثلا این چرده خدا این اتفاقی که افتاد یعنی واقعا متوجه نمیشی یه نفر پشت این اتفاق بیفته نه آقا من نگم اونو پشتش نیستم ولی یه چت ایدوارو میره یه نفر دنه خسی یه همه دروغ گفتی امو میتونم رو میخواستم بگم ناراحتت کنم گفتم دویم گو یا دوار حالی تا بسون من موافقت نکردم و هونه زمه در من نگفت نه دوار حالی تا بسون تو ایگه جریان این عروسی تو و پابی خیلی عروسی کنی عروسی نبیجوری دیگه از طرف یک کس عزیز رو بی یا خدا بیا کن که تو بارش کنه اذیت افسردگی جفتشون بیمارستان روانی ها بیدی اصلا درست همه دروکی نه تراسی بی این چند روز نخواستم بگم گونتی خبره زندان حالا چه راست بیاد چه درو چه فرق نه میخوام الان یه آدمی مجلد بسام میگه دروی کنه خب آیا نقاشی تو یه نقاشی بیشتر قبول داری کنی نقاشی هر چی ایگر راست بیده راست هم خدا راست ماما چنه پلیس نو بیرو پلیس رو تماس گیره خب راننده همون پیکانه که یه نفر داخل صندوق من مخزنه که نروشید ما راننده شو دستگیر کردیم راننده شو دستگیر کردیم طبق همون شماره پلاکی که فیلم چیزی فرستادی بعدش ولی خودی توی که پلیسی رو ایه اصلا اسم همچین آدمی نوید شوهر اول زهرابی اصلا اسم از علی نوید یه نفر دنگو یعنی پلیسی که امکان داره مثلا 4-5 نفر این وسط مثلا پلیس سوم از یه نفر اصلی چی کار انجام بده خب پیل کور آورد وقتی به کارو بیره راستی دو پیل طلبکارش بره پیل آمازیری کنه منازه شاید همون خانمی که او سر پلیس ما کلی همه برداشت یه سر پیل هم برده قول ازدواج هم داشت شاید پیل همه استفاده نه سی قضیه دوشی نومه که بخوای آسورا جلسه کنه نه خدا دیگه امروز دو زنگ خونده گفت بیام یا نه اتفاق دایی قصد رزا گفت نه یه دختری اومد که بعد باهاتون تماس گرفتم گفتم ما خون پیگیریم اینم راننده‌اش دستگیر کردیم حالا تا سرنخ نهایی هم بهشون نکنیم یعنی کارش کنیم که تا او هر چند نفر پشت قضیه هستن لوشون به همشون خوشا الان شم اون متریان که دوشمه بود و او پیکانی ارتباط داشته بود ما پیگیری کنیم همشون ممکنه یه باندی بون همشون دستگیری کنیم ولی باید طولی کشه الان ما فعلا یه نفر رو گرفتیم و باید اصلا هم یه نفر یواش یواش بقیهش الان یه نفر گرفتن اسم یه نفر نگفته پلیس دوباره را اون نفر گرفت خود دوباره اون نفر اصلا لوید همشون
غیرت طوری نیست. صبح میرم کلانتری نشون شده برنامه. نه آقا تی خبر زندان این ما چی کنیم اون تی خبر معلوم زندان نرم زنده ما امنیه نوریم این امنیه نوریم پیشنای این نایه میبوم نرم من زنده نیبم نره زندان خب. ولی خب آقا تو بره زندان یا آقا پراترن شای هی بیای هی بره ولی خب کارم داره خب و هیچ میمان اذیت کنیم ما چی کنیم اصلا؟ خب در الان چه کار دستم بری از کنده نه بگم سه خدایی بخواه نرم زندان هم یه همه آقای اپراتور یه را زیر سوال هم آقای پیش نایه را زیر سوال سی آقای پراتر رو بزنیم در دسته من الان دوباره برم که بخوام برم اون جایده و ماشین گیرم که برم در سوی بوسم آره خب میده الان میخوام برم خواهم یادم برم کار بخوای برای زندان نه ما بخوام خواهم سر کار چیزی سرکار با برم سر کار چیزی کار کنیم با کار کنم همون رو که خواهم برم با برم کار الان خواهم برم تا اون روز چند روز دیگه ما با باشه؟ خیلی واس با یه ماده ما واس اصوله شما مراقب تو بوی مراقب مامان تو نمون باشه آره تده الان مرد هونه ای خب باشه مثل بگم تده مرد هونه ای باید مراقب مامان بوی مراقب آبجید بوی خب باشه بگم باشه آبجید خب مده یه باشه رسیم برم باشه بگم الان ادنا بله آره نه بغل کن آره لازم تلقى کاش همیشه میری بی عادت آدم خیلی باید عادت شده نبرای کورو ما خبر سر کار ما خبر سر آبران سر کار بابا امیده و کار اخراج میشه گوشی نبا گوشی من این برام باشه نه اصلا ندارم ما آدم رو خراب ما اپن مریضی بود انا دست ننه ما تا بیان چبابش کنم نکن مامان چه سیفه ماما آره کارنوری ادنا کارنوری خداحافظ ادنا بای بای کن ادنا بای بای کن آره بای بای کن دست کن به ادرینا باش کار نداره خداحافظ
دیگران نمیست یه قضیه هم پلیس در زدن شد آیتر خدا مراقبتون بود باش ما هر کاری میکنیم خود بهتره لحنسی اتفاق مشکوکی که واسه هم پیش بود بهتره هم قضیه ما مهم نیست ولی حواس زهرا و آراد اینا بود باش اتفاقات خیلی بیشتر خدا خدا آیتر به چه میگی که محصول رفت زندان ده اصلا نمیخوام دیگه رفت نیست کار خوش دوه شگو پامده شد ما فقط چی کنیم؟ میخوای بچه کنی چکو دارم مسئول راستی که نه ما خبر ندارم که این وقت چی بودی حتی اوت ای که نوتی نو والا دوارخ گران دیمه آرام اردهیش و راست کنون نه نو مخ اصلا باتی کنم محصول واقعا خوبیه خیلی هم در حق بچه ما خوبه واقعا پدر بعض پدر خوشون اومد ولی اینا به اصلا این نقاشی نوه گونه کنه دیش یا روانی بو بیای بیمارستان مرخصه بو بیا ازیاد میکنه اشعار سابقان اسم ایسونو اصلا نونو باتی تو بلند درست نکرد مخمت یا نکا کاری نوی دیگه کاری هم دیگه نامه چه بحثت کار بلند سی خرجی ادا این خونی بودی سی خرجی هم خوبی خود صورتش هم زخمیه صورتش هم باز میکنه که مثلا او عاملی چی فرست صورتش ببینه این چند حسو قبلا چرا بی زرد چی بی دنو چاقو کشی چی بیا هر چی بی صورتش زخم آلودی این صورتش همیشه یه پارچه بش بسته ولی مثلا او اشخاصی که هم باش اینه چهرهش نمیبینه مثلا شناسایش کنن و اینش کنن که ببینن چطوری و شلوش به مثلا صورت زخمی بشی گم بیشتر اسمش هم نیگم ادی بیشتر بشی گم صورت زخمی مثلا آن خوبی نیست ترسم واقعا به کاله بسیله بجره مثلا بدبختی بودم بدون بسیله میترم
شنی که بشون اونگا تیوی اونگا خالبی ما اونگا توماتو چیبی یا چیوی؟ اونگا چی اونگا چیوی اونگا تیوی و چی بگو؟ مامان بگو؟ بگو؟ میگه تیوی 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 اونگا تیوی میگه تیوی آدینا ولیسه برقصی مامانش؟ ولی برقص؟ آدینا ولیسه برقصه دی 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 داداشی که میریسه برقص برقص داداشی که میرقصه آره بریم ما باش برقص بری با دورم برقص ولی کافن ولی بخیای زنیم دی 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 برقص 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 آره باش برقص بابا دورم برقص آقا پرانتوری کارسın mı Turi? تا برم من برنامه اینترنتی کنم کار بتوسیم لغاية بوسيلة يتصلون هذا إتساندي قلت المريض بيوزيان نتاو برای ازای فیلم بجرم باشه تا بجونم برنامه اینترنتی ها پیدا کنم بودی ما یه وقت این نه این اصلی داغه اما دیگر چرا این بجرم بس آباد رو کنم ما خمیر اینه نه ماما نه بخواه آره نویسه رو بیانه تو من میگو صورتش میشه بسته خاطر خود دو نفری که منی رو نیشو شاید چشو خوش با همون از سر صورتش رو بسته شاید تا نیشو امادیمش تو دیشو نه شاید نیشو تالا تو نیشو تالا پماسو قدرن دیشو ولی نونو از خاطر خود خیلی همینه که با شریچه نمید برم شاید که همینه هم چون محبو خوش بود که خیلی نه تو مثلا این هیکل جوایی نمیشه که بینی تاری تشخیص بی خیلی ساده هم گذشته حالا آدرینا 3 سال شد اون موقعی که آدرینا تمام بود تازه حامله بود بدون چرا الان ما هیچ چیزی نمی‌تریفیدم یه 4 سالی بویه نمی‌تونم تغییر کرده بویم شاید هستی همیه با پلیس نیتر شناسویش کنم نیتر بزرش دست برده لنگش کنه خواست آره نه قرار پرافر ازیتی کنی؟ خفن کرد آدره ها؟ سرمشو نکنی؟ شو نشکن یا قرار پرافر بشه باشه آدر نبترن چای بخوری میخوری؟ عاقل مني معقل مني قشنج مني خوشگل مني آدرینای مني آراد مني فكري عدوالي عشق چی عشق من اول هر چه عشق من دست بر بالا اول مو خب بعد دست منو برم بالا بیا دست مامانو چه میخرم فهم میخوام همه شخصم پینا هم ترتیبشون اینا
Ich will تمام دیگه فقط پراتور بیا نون بخور بیا بجی بینیم چه نمیخواد الان به این طرف بشین تا اول پراتور بیا ای بشین آره ما بیایدو بیا ته مامانه اقای پراتور سی صرفان دست در نکنه با میور دوربین ما نوردیم بیا آره در این نونم در نون ما بیا سکن دی آقای پراتور آدنا آرا زیاد زجر نیخواه هلا ایسی خط خوش مزه دیکن نه نون بخور آقای پراتور تنبیل آرا دمون ساید زیقدار بیایی خیلی آقا پراتور بود طرف جاده دوی نام بست کنه نامتی Saat film mi شما نه اصلا زمینه توی بس کنه ما نه من او نه باشه شما نادیه یالا خوبه سلامتی آراد حالا چطوره؟ آرا سلام کو آدرنا سلام کو خوبی سلامتی چه خبر؟ آماد از این طرف ها پیاتا بی من رازدهی برم اونم سر تو دوم برم دست نکنه میرین با خود نورده بود نه میری کنده بود میری خبرم نارم خبرم میری نارم خیلی خبره ای کل بنا درست شدین یعنی فعلا که توی چه بسیم تخت هم خیلی نوری فعلا بسیم تا سیلی اشکنه امنه مرعی بیتی دارم اینو خیلی بالا هم هرچی بالا بون بهتره الان کفش جیل بیا سیمان بیا سیمان هم که بیا تا ایرو بیشتر خدا نیایه تو رفت حالا ساختی؟ اشکال نار هرچی بلند بود بهتره کوتاه درست کردیم یا موسیقی چپری اذیتی که حالا میخی بکنی چرا سرش میخی کنی؟ کفتیم شونه خب نه سرش سر تختیه همون طوری که نه کفتمون نه جوری کوی میره نه ماما نره آدرینا با تخت باید از ایرو بکنی این دور برا من باید بکنی برا بادا ها خود او رو نه بشکه یا چینیم بلوچی تخته یا چینیم سرش کویم شو باید تختش طور بکنی نمیخوام تختیه داشت خدا او چو وسطی چه بلندی طوری زنی شو چه شیب داشته همین نگم باید طور ها نه دو تا بشکه یارو یا چو بحث همین بود سرش باشنو باید بیاری تا باشه بیاری ها یه بشکه ای رو یه بشکه ای رو یه تخت قولی بود سرش راحت ایره برای می بیه تخت قولی نه آماد بیاری پیش هم نبود همون طور رمن نه نه اینی مانتی خشر میرین هم این خمه این تخت قولی این تنه خمه نه باید شمارش خدا یا روزی که خوش و مادو و ابران تا خوش بسون خمه بید هارم میدونی تو مثل که شازاله تو میری را زعلمون نیره ما سیالی تجربه کنیم یه همسایه ما دست کلند شیشه نمیخواست گل بنه برانو سرم اینه با این کفت تراس کنی این کفت تراس کنی بس یه خیلی میروشی و دومن شد بیاد باداش دیگه دومن تمیزش نه چند درست کنیم لا ما فعلا پیل نوریم تختش بسونه نه چند درست سری که من متصافه کنی باش ما بیلی چلنده بیارم باش یا مکمه تا بهش تا نه طوری دونه نه چه میخوام باشه لا یارم تا این اساس زنفل برم بیام آقای پراتور تو باش صحبت که بگه یا آدرس من میری نه این نکنه در مورد او بشار نه آدرس نیه بس دیدش می تانچینه فکر کن یه روز میمیره دیش ها نه؟ نه
نه دیش اما روز چه پیانه وردان شیر شد درست چه؟ سر ماشین خواه دا آوردین این شیر رو ایشیده اینجا نم بس میزار شن درست این کاشی نه نه برفته آخمو درسته شد ها و هم پرش خنی بود که نیچون ها چند اصلا نسویرین زیان مصرف میکننده لبدا بیله کلنده صاحبون ها با بزنیم سیشه داتا درست کنیم سیشه لبدا بیله کلنده بر اون رو صاف کنیم تعمیری کنه حالا یه سوال یادم همین خدمتی که میره اول نبی تو خبری از نوع این چند وقت نام مثلا سراغ کنه نبود سراغ چی نه؟ نام اصلا تی منه تی کسی که مثلا سراغ شد نشد فرد مشکوکی چی تی نیزی چند وقت یا مثلا فرصت کنه پوش میری نه پرسی ما نه چند روز پیش یه چینه دیوم چله پوسه بس بی اومه پرس میری نیچ پرسی ما نه چه؟ پرسشانه را یادم نی پرسشانه چی هم ولی پرس میری نیچ نه اصلا اتفاقی واسه یه چند نفره یان ما تعدیلی که میگون نو نقشه میریه نقشه کنه از شاخه نقشه که بوید آقا اصلا آقای مرادی نشناسه کورا آقای مرادی نقشه نه آقا پیس گفتیم آبزان اصلا الهی خواهش پیزم بدونه آقا نه باشی آبردونه نه نیخوام بردون استافش کنم مثلا ما وقتی پیسم گفتیم در جریانه دیدم دونه در جریانه بهتر مثلا من پیانه آن چی که تدیدی کنه الان یه خبری یه چی بشو بی خیلی من خوش میری نیتی خب به ما اطلاع بی باش شما اقا پراتر بسو باش زنگ احتی باش میخواستم اطلاع بی آدمینا آقا پراتر این فرصت نشستم یه خونه هم خاطر کورو بیریانج خوبه؟ خوبه چه خوبی دارم با تو ویلیش که اصلا همینه اومه سیچه ویلیش کو؟ ویلیش که منه اصلا اومه سیچه آقای مرادی تو نقشه چشیدی دوباره؟ بیایی رو وی میری بیایی رو منه اصلا اومه سیچه بیایی رو وی منی خواهد اذیت کن هر دفعه ایمانه جلوسی که میخواد اذیت کن بیلین شاید یه چیواش فهمیست مثلا به این قضیه بیلین نمیخواه بگه چه؟ من ابخواست اومه سیچه سلام چه سلامی با تو آقای مرادی که گفتی خواهد طلاق بسونم ایسا محبو کر اومده خیلی وحشتناک خیلی خرابه خیلی دیوونه
ایسه ما کار چیه؟ نویل من تنه دوست ندارم چه بگوی تنه دوست دارم کار اومد چیه؟ کار چیه چومه؟ همون کران چه این بی اومده وحشتناکه اومد و ها نو آواز و بطیال بود که نه اینشو نکنیم انچه من زیاد تنه دوست ندارم چه بگوی من دوست دارم چه نه تنه من دوست ولش که بیل ارتش بزنه و نه خوابه که خب الان کورونه الان مامالی ولی وحشتناکه خرابه خب مال تو که دونی وحشتناک خرابه خب زنگ بزن پلیس بیا برش تو میرسی چه زنگ پلیس بزن بیا برش زنجا پلیس زن پس نونم زنجا بطور تو زنجا ما پلیس تو زنجا من چی روش تا الان اینو چند روز یا ما تهدیدی کنه ها بکن شاتم ولی مو مسی نبیاد دیگه نبیاد نه یا کاریشو تو دلتی خواست بیاش من اذیت کنی نه مثل دونی خواستی بیاد دل نمیخواست حالا به خاطر نبیاد دونی خواستی کنه تو نه دوست داری با خودم نبیاد من دوست دارم اسم به نه دست نبیاد من دوست نداشتم از دوشی نداشتم نیوم بگم ایتونن نیوم بگم واشم ناچه واشد اینه نیوم بگم یه خب پلیس دنبال شد تو اونه شه اومده نه خب اومه همیشه هم اونتونه همیشه اونتون نه کروزیات ها واشن ناچه یه جوریه شاید خودتون خب اگر واقعا نقش نوری بیل تو که دونی چه موقعی اونه تو زنگ بزن پلیس بیاد دست جیرش کن دقیقه بس ناره تا خودتی گو ایران نصف شو یا من نگو ایران نصف شو ایگون وحشتناکه خب زنگ زنی پلیس بگه خب یا خشموری ایست نصف شو چون اونه تو یا دست جیر شد هر راستی کن خب هر نقش نوری نشفه ندارم میگم سینویلی من یه نه زیاد زرخانه من زیاد دوست ندارم ولی سینویلی من با یک کاری عواست بشی بود نه محمد دیدم سینویلی دیدم تو چه اومد اینجا نخوام اذیتت کنم حالا عواست تو هم بود یه اینه یا بسیده یه کاریشو کنه خیلی هم من زیاد هم دوست ندارم چه بگو زیاد دوست دارم سینویلی هم بیدم حالا عواست بود تو کار نوریم خداحافظ میگم به نظر یه دوجه دنی خبری زیرو خیلی کوتاه سلام بفرمایید سلام قربونه ممنون بودین سلامتی؟ سلامت مزاحم نشدم که نه بفرمایید با چی کار داری شما؟ من وکیل آقای علی خالدی هم میشناسیم که شوهر عدالتون به چی سیته؟ اومه سیته؟ الان براتون توضیح میدم شما نه، اصلا. زهرا خانم دیگه بله ایشون یه من وکالت برآورده گرفتم حضانت بچه ها را گویا اومده درخواست داده که من حضانت بچه ها را از شما بگیرم پلیس این چطور من رفته به چی اصلا ربطی نداره اون قانونش هرچی باشه جداست این قانونی که حضانت بچه رو میتونه از شما بگیره چون پدره حق با پدره بله درست اگه عام اذیت کنه اصلا اون چیزاش جداست اون قضیه جداست شما میتونی بری ازش شکایت کنی بگی آقا داره مزاحم میشه ولی خب من اومدم یه جوری سازش کنم چون میدونم آدم به نظر خودم آدم زیاد خوبی نیست به نظر من حالا من دیگه یه پرونده داشت از یکی از دوستان زنگ زدم وکالت رو برآورده گرفتم الان تنها راهش اینه که به نظر من نباید اینا بگم چون من وکیل اونم ولی خب وقتی میبینم الان شرایطتون رو دارم میبینم که برای بچه‌هاتون نگرانین و میترسین از عواقبش تنها راهش اصلا اینه که هنیتر بچه لذت خب کنی منم همین رو دارم میگم تنها راهش اینه که شما بدهیش رو پرداخت کنید یعنی اون هیدونی الان یه بار منه به خاطر همینو بیست و زندان از اون بدهیتونه من نشستم باش صحبت کردم آدم درستی نیست حقیقتا منم همین یه پرونده رو به خاطر دوستم قبول کردم که وکالت رو براش انجام بدم الانم با این شرایط من آدمی نیستم که بخوام مثلا زندگی یک نفر ازم بپاشم خب ولی خب وکیلشم مجبورم چون هزینه بهم داده حق وکالت بهم داده مجبورم من اولی پرونده آخرین پروندهشه که دارم براش انجام میدم چون میدونم آدم زیاد خوبی نیست ولی الان من به خاطر خود شما و بچه‌هاتون میگم یه راه داره
تنها راهش هم اینه که من نشستم باهاش صحبت کردم، میگه که باید حتما هزینه‌های منو پرداخت کنه. اگه هزینه شما رو پرداخت کنی من دیگه قول میدم خودم مینویسم اصلا کتبا. نه دیگه میدونم من اصلا زمینش میشم پیش نامه اصلا نیتم کل بنام مستایتم بده یه نفر زن خدا دونیست چندیه پرداخت کنم بچه من هیچ کنیو میدونم بده یه چه قبول کنی یه بلا من گوزی رفت پشت چه صفتل امضا شده بسم زنده شکایت شما رو انجام بدم. نه سیسه شکایت من انجام بدم. من مجبورم، من وکیلم، من میدونم اصلا بحث این نیست. بس طرف من که وکیلش نشم میره یه وکیل دیگه رو میگیره شکایت میکنه. هزینه من داده من الان وکیلشم باید انجام، ولی من وکیلی هم که آدم بدی نیستم. هر چی دیگه بود میگفت نه من شکایت میکنم از شما یه چیز میگم حالا که اینجوری شرایط اینجوری من نشستم باهاش صحبت کردم گفتم با بنده خدا بچه‌هاشون تا فلان تو نمیتونی هزانتون رو برداری بگیری تو مشکل داری. گفتن راهش اینه که بدهیایی که من دارم پرداخت کنه. منم قول میدم یه هر چی خواست مینویسم که دیگه نه مزاحمش بشم نه به قول معروف نبرم سراغش بچه‌هاشم برام. آقای وکیل پایی جریانن مشکوک سنن یکی با یا داخل صندوق قفل فیلم میگیره یکی با متری فیلم میگیره یکی این مربوط به کیه؟ مربوط به یه نامه بس ویجب یه نفر سوال میتونه بویم چی گذره خانوسی یه نامه فرستانه بی مشوار اول که من بچه‌له و تیسون ماهزات شما باید مطمئن باشین نمیشه نه خب داخل نامه مدرک نیست. داخل نامه زد کی بی چه طرف شهر صاحب شما دیگه شما هم داشته باشید بیاد یه همکاری انجام. آقا فیلم داره این داره فیلم ازش دارین سند دارین فیلم و عکس دارم. دارین فیلم آره راننده پیکانی هم که روزمایی پلیس دستگیرش کرده. پلیس دستگیرش کرده که قضیه با هم مرتبطه. حالا واسه نامه هم بیاره. اونا چه دیگه میتونی خودتون اگه چیزی هم باشه میتونی بری ازش شکایت کنی. منم اگه میدونستم همچین آدمی اصلا قبول نمی‌کردم. من یه دوست داشتم بهم گفت بزنه وکالت برآورده گرفتم دیگه مجبورم این کارش انجام بدم. حالا به نظر من اگه منم باشم باز بهتره اگه یکی دیگه باشه چون اون یکی حتما نه نامه به دست کن بویم اعتماد ندارم. من میخوام نگاهش کنم اینم مثلا چیه. نه این نوشته ایتری از این بخونش. اینا نوشته از طرف شهر اول. نوشته علی خالدی. خب شما همین خب الان این که امضا و چیزی نداره. امضا و چی خدایی بود این دستخطش معلومه مای بود. نه خب با میتونی تشخیص بدین. مثلا اثر انگشتی شکایت بکنین روش اشکال نداره. شکایت کردین راننده پیکانی چه روز بیرو ما شکایت کردیم شما پلاس شدیم بعد پلیس دستگیرش کرده که قضیه با هم مربوطه. خب الان این اصلا با اون مرتبط نیست. ببین زندگی تا اگه میخوای خراب نکنی باید یه جوری هر جوری شده من نمیدونم بگم هر جوری شده باید پولی جور کنی. خب من نمیتونم زور کنم یه بار به خاطر جیر و اسانده بالاخره من اومدم که بهتون بگم. خب من اومدم بهتون بگم که تنها راه سازش با این فرد که من میشناسم همینه دیگه هیچ راهی نداره چون آدم زیاد درست به نظر من نیست. حالا چون این بار اینم که دیدم الان دیگه هر چی به من بگه من به کار من فقط همین پروندهشو براش انجام میدم تمام. اونم به خاطر یکی از رفیقام چه زنگ چون من وکالت همچین آدمایی نمیشم. ولی این به نفعتون که با سازش کنید چون اگه سازش نکنید هزاران مشکل با این نامی که من دیدم براتون درست. نه من شکایت پیجی شکایت کنم با دستگیر رو پیجی شکایت کیفری علیش انجام بدین. شکایت کیفری اگه انجام بدین بعد میتونید برای همین هزانت اما این بعید میدونم این قضیه ربطی نداره چون هزانت بچه را نه وقتی غیر از این که خودش بیاد رضایت بده. وقتی خوش بره زندان تو یه تر هزانه بسید الان مادر شما بیا میره تازه باشه اونم طول میکشه زمان میبره مشکل براتون درست میشه. بالاخره خانواده‌اش مادر داره پدر داره نداره داره دیگه. اونا هم میتونن بیان دوباره علیه شما شکایت کنن چون بچهای اونا هم هستن دیگه. شما در وهله سوم میشید اول پدر بعد پدر فرزند ما اون پسرشون بعد شما یعنی اونا میتونن راحتی به سوال از شما بگیرن. آقای بچه مزر باری حرف میرم خبره واش بگویی خیلی هر کاری کنیم نه بچه‌ل میدم کسی نه بدهی کسی نه قبول کنم. خب شما اینجوری برام خود درد سر میشه. من آقا شاهد آقا سلام علیکم. سلام قربان سلام. چه خبره برنامه‌تون؟ برنامه اینه که یه شوهر اولیشون داشته الان ازش شاکی شده برای بچه‌هاش. هزانت بچه‌هاش میخواد. چه کارش کنه؟ بچه‌ها خاکش کنه؟ خب دیگه کار نشه بچه‌هاش هم میتونه حق کشتنشون هم داره. اون دیگه به ما ربط نداره. غلطی می‌کنه کنه. بچه‌ها غیر از ضرر. قانون الان اینا داره میگه شما سواد داری؟ چقدر نه من سواد ندارم ولی قانون حقشو با من وکیلم. خب یه چیزایی میدونم که میگم به خاطر خودش دارم میگم. اگه یه وکیل دیگه بود اصلا نمیومد بهش بگه.
من آدم بدی نیستم، اومدم ازش یه جوری بخوام که با اون سازش کنم. الان یه چیزایی شنیدم راضی اون طرف خودم هم ازش زده شدم. منتها من وکیلم، باید وظیفه‌مو انجام بدم. من شنیدم ولی خب بیچاره هیچ حق نداره غیر از این زهرخان. اصلا ایشون حقی نداره. قانون میگه حق حضانت با پدره. در صورتی که پدر فوت کرده باشه با پدری که حالا هست وجود داره. اصلا کار به اذیت کردنش ایشون باید ازش شکایت کنه، کیفری ازش شکایت کنه که بچه‌هام اذیت می‌کنه، خودم اذیت می‌کنه، فلان کارو می‌کنه، دو تا شاهد بره بیا طول می‌کشه. اون تا یه راه داره. اگه می‌خواید باهاش سازش کنید تنها راهش اینه که برید هزینه‌هاشو پرداخت کنید. اونم میاد میبریمش توی دفتر اسناد رسمی، به قول معروف یه قولنامه چیزی تضمین بهتون میده که تا آخر عمرش دیگه مزاحم شما نشه. حق هزانت هم بده شما. آقای وکیل تو هی زبون بازی کنی خیلی مانع یعنی کنی میگم نه بچه‌لی میدون نه یا میره ای طلب حساب جر نمیشه. این خیلی برش بگو خیلی باش نگو حالا اینا من باهاش صحبت میکنم. ببینم حرفش چیه، ولی به نظر راستی گفتی رفتی به کالش برادر نیست. من نه بابا من نگیرم یکی دیگه میگیره، چه فرقی داره؟ خدا چه عام نه با کسی چیزی نه یکی بره به کالش. من همین الان یه پرونده یه رفیق داشتم روزت گفت پروندهش انجام ده، هزینه‌ش هم ازش گرفتم، دارم براش انجام میدم دیگه. افتادم نوشتم تو قانون، انسانیت داری برای طوری راضی نوشتم تو قانون. الان انسانیت دارم که دارم به شما میگم. با هر صحبت دست بستری ما بردار آمی چیزی نیمان از من راضی به اون مورد که حتما بهش تذکر میدم، باشم صحبت میکنم، میگم اولین بار آخرین بار چند تا انجام میدید، چون شما میتونید ازش شکایت خودم من بهش میگم. ولی این پرونده اگه میخواین سازش کنین تنها راهش همین. حالا بازم شما فکراتونو بگید، من فکرامو میکنم بهتون خبر میدم. نه الان بس قانون میگه با پدر. حالا من باهاش صحبت میکنم، مزاحمتون نمیشم. خداحافظ شما. خداحافظ. سلام. نه خیلی وکیلی. بینندگان عزیز به دلیل شرایط بد زهرا ویدیو رو قطعی کنم و ویدیوی ما رو به پایان رسید.